آرتمیس یکم، ملکه هالیکارناس در ساتراپی کاریا و فرمانده بخشی از نیروی دریایی ایران در دومین لشکرکشی ایرانیان به یونان در زمان لشکرکشی خشایارشای هخامنشی در سال 480 پیش از میلاد بود. وی اولین دریاسالار زن جهان است و نقش مهمی در نبرد دریایی سالامیس ایفا کرد. مهارت و شجاعت او در این نبردها مورد تحسین مورخان باستان قرار گرفت. برخی منابع از ملکه آرتمیس به عنوان یک ملکه شجاع، باهوش، مقتدر و حتی ناجی ایران در این نبرد نام میبرند. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال یوتیوب هیستوریکال خوش اومدید. منابع ما در این ویدیو کتاب‌های تاریخ ایران از آغاز تا اسلام اثر رومن گریشمن، تاریخ شاهنشاهی هخامنشی نوشته اومستد، لشکرکشی خشایارشا به یونان نوشته چارلز ویتنر و تاریخ ایران نوشته حسن پیرنیا می باشد. اگه محتوای این کانال دوست دارید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و اگه یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید و زنگوله رو هم بزنید تا هر زمان که ویدیو جدید منتشر شد از اون مطلع شوید و تشریف بیارید و ویدیو رو تماشا کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. هالیکارناس که امروزه به نام بودروم شناخته می شود، شهری باستانی در سواحل کاریه در ترکیه امروزی قرار دارد و زمانی یکی از درخشانترین شهرهای یونان باستان به شمار می رفت. این شهر به خاطر معبد آرتمیس، یکی از عجایب 7 جهان باستان، مشهور بود. هرودوت مورخ بزرگ از اهالی هالیکارناس بود و چون این شهر جزء مستملکات ایران به شمار می رفت، مورخ مذکور از طبقه شاهنشاهی وقت ایران محسوب می شد. پدر آرتمیس به نام لوگدامیس فرماندار شهر هالیکارناس مرکز کاریا بوده. مادرش هم متولد جزیره کرت بوده. در دوره هخامنشی کاریا یکی از ساتراپ‌های ایران بوده و بانو آرتمیس ساتراپی اونجا رو بر عهده داشته. در ضمن خود هرودوت هم که از اهالی هالیکارناس بوده حیرت و شگفتیشو از شرکت این بانو در جنگ‌های ضد یونان پنهان نکرده. بنا به گفته هرودوت هیچ کدوم از فرماندهان ایرانی به اندازه او به خشایارشا مشاوره و راهنمایی گرانبها ارائه نکرده بودند. ریشه نخستین نام آرتمیس احتمالاً از واژه‌های ایرانی آرتا، آرت و آرته از اوستایی یا پارسی کهن به معنی بزرگ، خوب، پاک گرفته شده است. بنابراین واژه شناسی آرتمیس میتواند بانوی پاک یا بانوی بزرگ باشد. میتوان گفت معنی آرتمیس در پارسی کهن گوینده راستی یا بانوی درست گفتار و درست کردار است. نبرد آرتمیزیوم نبردی نفسگیر در دل طوفان. همزمان با نبرد حماسی ترموپیل در خشکی، نبردی دریایی در آرتمیزیوم در حال وقوع بود که سرنوشت یونانیان را به تار و پود و طوفان و شمشیر گره زده بود. از یک سو ناوگان عظیم هخامنشیان به فرماندهی آرتمیس ملکه شجاع با هزاران کشتی و 10,000 جنگجو سفارایی کرده بود. در سوی دیگر یونانی ها با ناوگان دریایی خودشون که به روایت مورخان متشکل از 271 کشتی تا 368 کشتی عزم خود را جذب کرده بودند تا در برابر این نیروی دریایی غول‌پیکر ایستادگی کنند. هنگامی که یونانیان عظمت ناوگان هخامنشی رو دیدند، وحشت بر آنها غلبه کرد و تصمیم به فرار گرفتند. در ابتدا پارس‌ها چون عده کم کشتی‌های یونانی را دیدند، اشتیاق به حمله پیدا کرده تصمیم گرفتند کل ناوگان یونان را یکجا نابود کنند. اما از آنجا که این جنگ در بعد از ظهر رخ داده بود، پارس‌ها حدس زدند که با شروع حمله جنگ به درازا بکشد و یونانی‌ها از تاریکی شب استفاده کرده بگریزند. پس حیله‌ای به کار بردند، 200 کشتی را مأمور کردند تا از پشت سر به یونانی‌ها حمله کنند و آنها را محاصره کنند. اما سیلیاس، یکی از یونانی‌هایی که در سپاه هخامنشی نفوذ کرده بود، از این نقشه خبردار شد و به یاری هموطنان خود شتافت. با خبررسانی او سرداران یونانی مجلس مشورتی ترتیب داده و تصمیم گرفتند که فرصت به پارس‌ها نداده حمله را شروع کنند. یونانی‌ها فرصت را غنیمت شمرده و حمله شبانه‌ای را به هخامنشیان ترتیب دادند. پس صفوف خود را آراستند و آماده نبرد شدند. با شیپور اول دو طرف سفارایی کرده و با شیپور
امپراتوری دوم نبرد سختی آغاز شد. پاروزنان با قدرت هرچه تمامتر پارو می‌زدند و کشتی‌ها سینه دریا را می‌شکافت. سرداران نیز با فریادهای بلند پاروزنان را تشویق به پارو زدن بیشتر می‌کردند. سربازان دو طرف نیز بر عرشه کشتی‌ها ایستاده و نزدیک شدن دشمن را تماشا می‌کردند. در دل اونا اضطراب و دلهره فراوانی بروز می‌کرد و دندانها را بر یکدیگر ساییده قبضه شمشیر خود را می‌فشردند. سرانجام کشتی‌ها به همدیگر رسیده به سختی با هم برخورد کردند و جنگ آغاز شد. در نبردی سخت و نفسگیر ایرانیان و یونانیان با شجاعت تمام به هم تاختند. تاریکی شب و امواج خروشان دریا نبرد را غیر قابل پیش‌بینی کرده بود. هر دو طرف با شجاعت و جانفشانی می‌جنگیدند و تلفات سنگینی به یکدیگر وارد می‌کردند. اما چون شب هنگام بود نتیجه قطعی حاصل نشد. هر دو طرف دست از نبرد برداشته به جایگاه‌های خود برگشتند. اگه محتوای این کانال رو دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله را هم بزنید تا زمانی که ویدیو جدید منتشر شد از اون مطلع شوید. در روز دوم نبرد طوفانی سهمگین 200 کشتی ایرانی را که قصد دور زدن یونانی‌ها را داشتند دچار طوفان شده و طوفان بسیاری از آنها را غرق کرد. این اتفاق روحیه یونانی‌ها را تقویت کرد و آنها با قدرت بیشتری به نبرد ادامه دادند. مجدداً حمله را شروع کردند و به قلب ناوگان پارس حمله ور شدند. باز نبرد سختی در گرفت ولی مثل بار اول نتیجه قطعی حاصل نشد. در روز سوم پارس‌ها خشمگین از به طول انجامیدن نبرد قوای خود را جمع‌آوری و صفوف خود را به صورت نیم دایره آراسته و حمله را شروع کردند. با شروع درگیری تعداد زیادی از کشتی‌های یونانیان غرق شد و خسارات زیادی به بحریه آنها وارد آمد. در این حین یونانی‌ها مردد در عقب نشینی بودند که خبر شکست اسپارتی‌ها در تنگه ترموپیل و کشته شدن لئونیداس به آنها رسید و تصمیم گرفتند که عقب نشینی کرده به داخل یونان بگریزند. بدین ترتیب با فرار یونانی‌ها نبرد آرتمیزیوم به نفع ایرانی‌ها خاتمه یافت و ناوگان دریایی ایران آرتمیزیوم را فتح کرد و راه خود را برای حمله به آتن هموار ساخت. نبرد آرتمیزیوم نقطه عطفی در جنگ‌های ایران و یونان بود. با وجود اینکه یونانی‌ها در این نبرد به طور کامل شکست نخوردند، اما روحیه خود را از دست داده و عملاً آماده تسلیم بودند. به هر حال فتح آرتمیزیوم به هخامنشیان اعتماد به نفس و قدرت لازم برای ادامه جنگ و تصرف آتن را داد. در نتیجه دو نبرد ترموپیل و آرتمیزیوم آتن توسط خشایارشا فتح شد و سپاهیان ایران در پایتخت یونان یعنی آتن با افتخار رژه رفتند. نبرد سالامیس. آرتمیس در سال 480 پیش از میلاد در نبرد سالامیس که بین نیروی دریایی ایران و یونان در گرفت نیز شرکت داشت و نقشی کلیدی در نبرد سالامیس که نقطه عطفی در جنگ‌های ایران و یونان بود ایفا کرد. قبل از نبرد زمانی که خشایارشا نظر فرماندهان خود را در مورد جنگ دریایی با یونان جویا شد، آرتمیس برخلاف نظر اکثریت که خواهان جنگ بودند با صراحت به مخالفت پرداخت. او با اشاره به برتری یونانیان در امور دریایی به خشایارشا هشدار داد که درگیری دریایی تلفات جانی سنگینی به بار خواهد آورد. او گفت من که در تمامی نبردهای شاه به لحاظ شجاعت و فداکاری از احدی کمتر نبودم، عرضم این است که نیروهای دریایی خود را بی جهت تلف نکنید و از رزم دریایی دوری کنید. زیرا یونانیان در کار دریا برتری دارند. چه الزامی در این کار است؟ وقتی دوستان آرتمیس این بیانات رو شنیدند، میپنداشتند که خشایارشا او را به مناسبت سعی در ترغیب شاه به انصراف از جنگ مجازات خواهد کرد. لیکن شاهنشاه از جواب آرتمیس خوشنود شد. با وجود این فرمان بران شد که رأی اکثریت به کار بسته شود و خود شاه شخصا ناظر جریان جنگ باشد. با وجود مخالفت آرتمیس شجاعت خود را در میدان نبرد ثابت کرد. او با فرماندهی 5 کشتی در زمره معروفترین فرماندهان ناوگان ایران بعد از ناوهای فینیقی قرار گرفت. هرودوت در این باره می‌نویسد در هنگام نبرد آرتمیس در حالی که کشتی‌های آتنی در تعقیب او بودند و فرارش از آن تنگنا غیر ممکن می‌رسید چاره‌ای اندیشید.
او یک کشتی همدست را از کار انداخت. با غرق کردن این کشتی آرتمیس با یک تیر 2 نشان زد، زیرا فرمانده کشتی یونانی با مشاهده صدمه‌ای که آرتمیس به کشتی پارسی وارد ساخته بود پنداشت که با یک کشتی یونانی طرف است. بنابراین از تعقیب او باز ایستاد و هدف دیگری را تعقیب کرد. هرودوت میگوید که یونانیان جایزه بزرگی هم برای دستگیری او گذاشته بودند. از طرف دیگر بر قدر و احترام خویش در پیشگاه خشایارشا بیافت. پس از پیروزی نسبی یونانیان در نبرد سالامیس، مردونیه یکی از فرماندهان ارشد به خشایارشا پیشنهاد میده که در یونان بمونه یا بخشی از سپاه رو برای ادامه جنگ در اونجا باقی بذاره. خشایارشا بار دیگر با آرتمیس مشورت میکنه و او به پادشاه توصیه میکنه که به ایران برگرده و رهبری جنگ را به مردونیه بسپاره. آرتمیس به عنوان اولین زن در تاریخ شناخته میشه که فرماندهی ناوگان دریایی رو بر عهده داشته و فرمان دریاسالاری خودش رو از سوی خشایارشای هخامنشی دریافت کرده. شجاعت، تدبیر و مهارت‌های او در نبرد سالامیس اسم اون رو در تاریخ جاودانه کرده. ویتروویوس معمار و یکی از لشکریان رومی در کتاب خود می‌نویسد در جنگ ایران و یونان مردم کاریا از ایران پشتیبانی کردند. زمانی که یونانی‌ها سرانجام از پیشرفت ایرانیان در خاک یونان جلوگیری کردند، به تنبیه کاریایی‌ها پرداختند. مردان کاریایی را کشتند و زنانشان را به بردگی بردند. مقرر شد که این زنان بایستی برای ابد باری به دوش بکشند. به عنوان نمادی از بارکشی ابدی زنان کاریایی، ستون‌های زنپیکر به معماری یونانی وارد شد. در مورد صحت این نظریه بین باستانشناسان اتفاق نظر وجود ندارد. بعضی از باستانشناسان عقیده دارند که این سبک معماری قبل از نبرد سالامیس هم وجود داشته است. سپاس از همراهیتون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. اگه محتوای کانال رو پسندیدید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید و اگر یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید و زنگوله رو هم بزنید. هر زمانی که ویدیوی جدید منتشر شد از اون مطلع بشید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری رو از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیوی بعدی.